به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز همراهان گرامی کانال یوتیوبی شهر خورشید و عزیزانی که صدای منو میشنون. خیلی خوش آمدید. همچنان هم بازم با مشکلاتی که در بخش صحبت هست مزاحمتون شده و از اونجایی که چون حالا درگیری ها پیش اومده و دوستان درخواست کردن مجبورم بیام صحبت کنم، وگرنه باید با همون هوش مصنوعی مطالب و خدمتتون به صوت هوش مصنوعی تقدیم میکردم. دیگه ببخشید. بحث امروز ما در مورد ایران و جنگی هست که یا نبردی هست که با اسرائیل داره انجام میده. خب برخی از دوستان براشون سوالاتی پیش اومده، مثلا اینکه آیا ایران موشکاش کم شده؟ آیا ایران ضعیف شده؟ چرا کمتر شلیک میکنه؟ چرا حملات بسیار گسترده انجام نمیده؟ و آیا اسرائیل روی سر ایران پرواز میکنه جنگنداش 24 ساعت؟ بیشتر این سوالات از اونجا نشأت میگیره که دوستان این شبهاتی که در کانال‌های مختلف در جاهای دیگه هست به گوششون میرسه. متاسفانه اسرائیل در کنار اون جنگ فیزیکی که روز اول آغاز کرد و با حذف فرماندهان و دانشمندان ما اومده بود جلو، یک برنامه اصلی تری هم برای این جنگ داشت دیگه. ببینید اون که حالت عادی که نمیتونه حریف ایران بشه، حریف غزه نتونست بشه، 600 روز نمیتونه 4 تا اسیرشو پیدا کنه، از راه دورم نتونست دست رو سر کله حتی انصارالله یمن بکشه، چطور میخواد به حریف ایران بشه؟ کی این کارو میکنه؟ وقتی که طرف ببینه دیگه راهی نداره، موجودیتش به خطر افتاده و آخرین چارهش اینه که به ایران حمله کنه. این حرفی بود که خود وزیر دفاع اسرائیل زد، وزیر جنگی زد و گفت ما در لحظه آخر این تصمیم رو گرفتیم و چاره‌ای نداشتیم، اگر میگذشتیم ایران از این بازه عبور میکرد و اون اتفاقاتی میافتاد، مثلا هسته‌ای شدن ایران یا اتفاقاتی از این دست، دیگه ما نمیتونستیم اصلا نگاه چپ ایران کنیم. این الان تنها شانسی است که ما داریم که با کمک آمریکا بیاد وسط، با امکاناتی که ما جمع کردیم، با اون جنگ روانی که تو این سالها داشتیم، بتونیم قبل از اینکه ایران اقتصادش رو بهتر کنه، قبل از که ایران تبدیل به یک هژمون تثبیت شده بشه، یه کارهای انجام بدیم. امیدمونم به دوستانی هست که در ایران دارن، خب دوستان سیاسی یا اون کسانی که از روز اول سعی میکردن که به نفع اسرائیل و آمریکا قدم بردارن، همیشه سعی کردن بیشتر امتیازات به نفع اسرائیل و آمریکا داده بشه. حالا به چه دلیل جای خود صحبت میکنیم. اینا اومدن این جنگ رو شروع کردن و به یک المانهای خیلی مهمی هم در کنارش احتیاج داشتن. یه دونش این بود که آقا ساختار جنگ رو به صورت جنگ سنتی نباشه، یعنی اون جنگی که دو نفر در مقابل هم قرار میگیرن، با هم دیگه درگیر میشن، اسرائیل تو این جنگ شانسی نداره. اومدن ساختاری طراحی کردن شبیه اون چیزی که عربستان در یمن می‌خواست پیاده کنه، یعنی یک جنگی راه انداخت عربستان به بهانه حمایت از اون چیز فراری یمن، حمله کرد به انصارالله، مدتی جنگ کردن. بعد از 6-7 ماه اینها آمدن در خود یمن گروه‌های ضد انصارالله به راه انداخته بودن، ازشون حمایت می‌کردن. در ظاهر اون گروه‌ها مثلا با انصارالله داشتن می‌جنگیدن. خب در پشت این صحنه عربستان و اتحاد عبری غربی عربی از همه جهات داشتن به انصارالله حمله می‌کردن. و شما اگر برید به مصاحبه‌های بن سلمان نگاه کنید، بعد از 6-7 ماه دیگه نمیگه جنگ ما با انصارالله، بلکه میگه جنگ یمنی‌ها با یکدیگه و ما داریم از اون یمنی‌های مظلوم حمایت می‌کنیم. صحبتش این بود. اینها می‌خواستن همچین چیزی رو در داخل ایران پیاده کنن. چگونه؟ بیان با کمک ابزارهایی که در داخل داشتن، بخش مهاجرت، بخش مردم ناراضی، بخش کسایی که تو رسانه گم شده بودن. متاسفانه حاکمیت ایران در بخش رسانه بسیار ضعیف عمل کرده. اومد مثلا فیلتر کرد سایت ها رو، از اون سمت فیلتر شکن خودش فیلتر شکن هایی که حالا توش تبلیغات جاسوسی میکردن به طرف، بر اساس اون سلایقی که داشت کار پیشنهاد میکردن. اینها بررسی میکردن که اون طرف داره چه کارهایی با فیلتر شکن انجام میده. میومدن مثلا بهش گفتن اگر از زندگیت خسته شدی، حوصله‌ات سر رفته، دنبال تنوع هستی، دنبال هیجان هستی، بیا با ما همکاری کن. یا اگر دوست داری تمام دنیا رو بگردی، به شهرهای مختلف بری و با هزینه دیگری یا رایگان از بهترین هتل ها استفاده کنی، روی این کلید کن که یک مأمور اطلاعاتی بشی. گشتن با هر کسی بر اساس اون سلایقی که داشت، اینها رو جذب کردن، تعدادشون رو. خب مشخص هم چه تعداد هست و الان دارن ازشون استفاده میکنن. اخیراً افراد زیادی دستگیر شدن. یکیش یه پیرمردی بوده که بهش گفتن برو یه جای آتیش بزنی، اصلا
مثلا چه چیزی از این دنیا میخواست به دست بیاره با موساد من نمیدونم، اما ارتباط گرفتن دیگه. گوشی دستش پیرمرد بیکار بهش گفتن تو اینجا آتیش بزن مردمو بترس، یا حالا هر بهانه دیگه. چند نفر رو گرفته بودن به اینها پول داده بودن، گفته بودن آقا ما با فلان کس مشکل ناموسی داریم، نمیخوایم بفهمه که ما باش میخوایم بهش آسیب بزنیم، شما برو در فلان جای خونه‌اش یه سری لاستیک ریخته اونها رو آتیش بزن. و خودشون میرفته بودن از یک طریق دیگه یه سری لاستیک اونجا خالی کرده بودن بدون که اون صابون اصلا بدونه. این احمق‌ها به خیال خودشون این پول گرفتن اومدن اونجا لاستیک‌ها رو آتیش زدن که مردم اون شهر به فکر کنن آقا اسرائیل بهشون حمله کرده. بعد در فضای مجازی به شدت تبلیغ میکنن که آسمان و ایران دست ماست. حالا هر چقدر ما به دوستان میگیم بابا جان اگر یک هواپیمای مسافربری از بالای سر شما رد شه همتون متوجه میشید چه جنگنده‌ای رد میشه شما نمیشنوید صداشو. برخی از دوستان میگن نه اینها پنهانکارن صدا ندارن. دیگه ببینید اوج اون شستشوی مغزی به کجا رسیده. بهشون میگیم بابا اینها ریز پرنده هستن، پهپادهایی هستن که فیلمشو بارها شبکه‌های ملی نشون دادن از اون افراد مزدور خود موساد وقتی اینها دستگیر شدن داخل ایران که اخیراً خیلی تعدادش بیشتر شده. پهپادهای کوچکی که داشتن میساختن قشنگ قطعاتش هست اصلا. و هر چی هم میگیم خب بالاخره چون ترس و وحشت رخنه میکنه در دل برخی از دوستان، منطقی هم هست دیگه. ببینید یه دفعه اومدن خود چششون رو باز کردن تو شرایط جنگی خودشون دیدن. برخلاف اسرائیل که الان 2 سال تو اون شرایط هست، ایران توی شرایط نبود دیگه. نهایتش این بود میگفت فلانی لنگش کن. بچهای ما اینجوری میگفتن دیگه، میگفتن هر سارالله لنگش کن، چرا حماس نمیزنه، چرا حزب الله نمیزنه. الان چش باز کردن تو یک جنگ روانی شدید قرار گرفتن. از اون طرف هم بهشون القا شده که شما شکست خوردید و کار تموم، نمیدونه چیکار کنه، طرف فکرش فلج میشه. خب خدا رو شکر این زیاد نیست، یعنی در کل جامعه پخش نیست، چون روزهای اول اینها به شدت نگران شده بودن. اسرائیلی‌ها میگفتن چه حمله‌ای که ما کردیم ایرانی‌ها دارن کار خودشون انجام میدن، دارن اینا مسافرت هاشون. خب ایران هر وقت تعطیل میکنن تو این چند روز همه تهرانی‌ها میریزن شمال، شهرهای دیگه هم همینجوره. اومدن اینو بگیرن که بگن آقا نه از ایران دارن فرار میکنن. خب ایران که اوکراین که نیست که روز دوم سوم جنگ میلیونی از این کشور در برن، که نه اینجا ایرانه، هیچ کسی جا نمیره. اون چند نفری هم که میرن حالا برمیگردن یا بر نمیگردن مهم نیست، چون بالاخره مشکلی داشته رفتن در نسبت به اون جمعیتی که هست این تعداد اصلا دیده نمیشه. بنده خودم مشکلی داشته ترسید رفته بیرون، اصلا مهم نیست. یعنی انگی خیانت که بهش نمیچسبه که. مردم ایران پای کارن. تعداد خیلی زیادی از دوستان فقط به من پیام دادن آقا من مثلا کارم فلان چیز بوده، تا حالا مخالف حاکمیت و آخوند و فلان بوده، از الان میخوام برای کشورم کار کنم، چی کار کنم؟ یعنی از شغل‌های مختلف که شما حتی باورتون نمیشه، از پزشک بگیرید تا کسی که مثلا یه شغل حالا خیلی سطح پایین‌تر داره، نمیخوام اسم بیارم توهینی نشه، کشور وطن برای کشور قلبشون میتپه. از اون طرفم اینها فکر میکردن وقتی حمله میکنن به ایران فوری مثلا میان فتوا میده آقای اون پهلوی، رضا پهلوی، و مردم میریزن تو خیابون. اینجوری نیست. ببینید دوستان بعد از اون زلزله‌ای که در ترکیه اومده بود من تحلیل‌های زیادی نوشتم. تو اون تحلیل‌ها عرض کردم که اینها اومدن ساختارهای سازمان منافقین رو گرفتن، میخوان از حلقه اولش رو حذف کنن بریزن کنار، از اون سازمان ساختار یافته استفاده کنن، بقیه مخالفین ایران رو جمع کنن توش یک نئوتروریست داعشی از توش بکشن بیرون که اینها برن براشون عملیات کنن و ببینید چون و چرا عملیات کنن. و حالا امروز ما میبینیم که کسایی که دستگیر میشن میخوان خودکشی کنن. طرف مثلا دیگه اینقدر شستشوی مغزی داره که حاضر خودش رو بکشه. خب این جزء اون قشر مخالف ایران نبوده قبلا، جزء اون معترضان نبوده قبلا، کسی اینجوری نمیکرده. اینها اخیراً بهشون اضافه شدن چون دیدگاه‌های سلفی دارن، یعنی تجزیه طلب، سلفی، وهابی، اینها همه رو جمع کردن در قامت منافقین جدید. اینها دارن در ایران فعالیت میکنن چون اینها ریشه های از قدیم داشتن در ایران. اون سازمان منافقین اینها 1 نفر 2 نفر نیستن و ریشه دارن در ایران، تعدادشون زیاده، خانواده دارن، خانواده‌هاشون تو این سالها جذب کردن، خیانت کردن به فک و فامیلشون، به رویای فرستادن به اروپا. برخی از بچهای خانواده ها رو بردن در کمپ هاشون نگه داشتن مثل گروگان و حالا اون خانواده مجبور بیاد اطاعت کنه به خاطر اینکه بچه‌اش زنده بمونه. میاد به کشور خیانت میکنه. نه که کار درستی ها. میخوام بهتون بگم
نمیشه قضاوتش کرد. تو این شرایط خیلی شرایط بدی، یه طرف فرزندت گرفتاره تو غربتی، شما حتی باش حرف هم نمیتونی بزنی، هر 2 هفته 2-3 دقیقه میذارن به خونه تماس بگیره، اونم همش سانسور که فقط بگی من زنده هستم، خانواده بدون این دست منافقین اسیر هست، هر کاری بخواد میتونه کنه. اینها شروع کردن عملیات‌های تروریستی انجام دادن. خب مردم وارد شدن، به شدت داره پلیس باشون برخورد میکنه. اسرائیل یک بازی طلایی داره. ببینید دوستان، این بازی طلایی همین هست که تا زمانی که اینها دستگیر نشدن، اینها میان عملیات‌های انجام میدن که چند تا خاصیت داره. یه دونش همون جنگ روانیه، دومیش اینه که میان پدافندها رو شروع میکنن زدن. پدافندها یک منطقه پدافندها یک منطقه رو میزنن، منطقه محدودی که حالا نشه به زودی هم اونجا رو تثبیت کرد از نظر پدافند، که یک کریدور باز بشه برای جنگنده های اسرائیلی که حالا اینها بیان نزدیکتر بشن به شهرها، موشک بزنن برگردن. ببینید در حالت عادی تهران تا مرزهای ما بیش از 700 تا 1000 کیلومتر فاصله شه. خب اصلا هیچ موشکی به این سرعت نمیتونه از اونجا شلیک بشه، چون اسرائیل مثل ایران که نیست. موشک‌های هوا به زمین بعد از طرف جنگنداش بزنه، یا موشک‌هایی که حالا بالستیک مانندی هست در خود اسرائیل هست. اینی که شلیک میشه تو ایران با اون حجم انفجارش مشخصه، این یا پرتابه است، مثلا یک ریز پرنده است که انتحاری بهش بسته شده، یا نه موشک‌های مثل حالت دوش پرتاب مانند داره که بردش کمتره. که اونها هم همین منافقین دارن استفاده میکنن، همین اراذل اوباش مزدور استفاده میکنن. اینها میان با اینها میخوان پدافند رو بزنن. تو این مدت کمی که میخوان این کار کنن، یعنی فرصت دارن که ایران قبل از که همشون دستگیر کنه، اینها یک کریدور بزنن که جنگندش بیاد بالای سر تهران بچرخه و وقتی این کار کرد بگه من فضای تهران رو در دست دارم، شروع کنه بره به سمت فوردو و جاهای دیگه رو بمباران کنه که چی بشه؟ که فردا روز یه طرفه از این جنگ بکشه کنار، بگه آقا من مأموریتم انجام دادم. الان تمام گرفتاری نتانیاهو اینه. اینها البته نمیخواستن جنگ به این زودی تموم شه، اینا رفته بودن واسه جنگ موجودیتی. قبلا خدمتتون عرض کردم جنگ بین ایران و اسرائیل جنگ موجودیتی، چاره‌ای نداره، یکی از این طرف باید حذف بشه. 45 سال اومدن جلو بالاخره به هم رسیدن، راهی ندارن. از این به بعد هم اسرائیل میدونه اگر الان تکلیفش روشن نشه، بعد از این دولت‌هایی که میان مثل نتانیاهو افراطی نیستن. دوم، آمریکا گرفتار خودش هست، اروپا گرفتار خودش هست، اینا فرصت این ندارن که به اسرائیل کمک کنن، حمایت کنن که جلوی ایران بایسته. ضمن که با این حمله هم که انجام داده و اون ضعفایی هم که در مقابل یمن پیدا کرده بود، شکست‌هایی که خورده بود، خصوصا خود آمریکایی‌ها که عقب نشینی کردن، باعث شد که کشورهای منطقه یک کمی تغییر رفتار نسبت به آمریکا داشته باشن. اینم خیلی اسرائیل نگران کرد، به شدت نگرانش کرد. مهمتر از همه اون اسنادی بود که بیرون اومد ایران تونست به دست بیاره. این اسناد شاید کلید اصلی این درگیری بود که یعنی به این سرعت رخ داده، یعنی قرار بود این درگیری ها 1-2 هفته دیگه رخ بده. چون این اسناد لو رفت و بیم انتشارش میرفت، اینها این ترور جمعی رو انجام دادن به این امید که دیگه این اسناد پخش نشه. که اگر مقامات ایرانی صدای منو میشنوند، خواهش میکنم اگر دیدید آمریکا میخواد حمله کنه، بخش‌هایی از این اسناد رو منتشر کنید. چون اینها باور دارن که روابط سیاسیون آمریکا و اون سود به قول معروف گروگانگیری‌های روانی ذهنی، یا حالا به قول نمیتونم تو یوتیوب بگم، یه خودتون متوجه میشید، باجگیری‌هایی که اسرائیل از مقامات آمریکایی کرده تو این اسناد هست و اینها اگر پخش بشه، خب پدر اینها در میاد دیگه، رابطه‌شون به هم میخوره. حمله کردن که این اتفاق نیفته. نوع حملهشون این بود که بیان سران نظامو بزنن، همون کاری که حزب الله رخ داد در حزب الله. گفت ما فرمانده‌های اصلی رو میزنیم، حلقه اصلی وقتی زدیم میریم سراغ رهبرشون و بعد اینها دیگه تا بیان یک رهبر انتخاب کنن، تا بیان ساختار بچینن، تا بخوان دوباره رشد کنن، 2-3 سال طول میکشه. تو این 2-3 سال ما اهداف خودمون رو تو منطقه به دست میاریم، تثبیت میکنیم و اینقدر قوی هستیم که دیگه نگران ایران نشیم. و ایران هر وقت میخواست رشد کنه، تو این 2-3 سال اینقدر واسش برنامه‌ریزی میکنیم که یکی به جونش بیفته بالاخره، یه صدامی پیدا شه، 4 تا گروه تروریستی باشه، تجزیه طلب باشه و اینجوری خودمون رو وارد منطقه جنگ‌های جهانی میکنیم، دوره جنگ‌های جهانی میکنیم. این اسرائیلی‌ها میگن و بعدش دیگه تو یارکشی جنگ‌های جهانی خیالمون یکم راحت‌تره. قبل از اون ما نگرانیم. خب اتفاقی که افتاد این بود که یه شاهکار رقم خورد. ببینید هر جای دنیا این اتفاق میافتاد، 2-3 ماه کشور میرفت و هوا. اما شما میبینید صبح
فرماندهان ارشد، بیش از 20 فرمانده ارشد شما ترور میشن و از شب فرمانده های جایگزین نه تنها انتخاب میشن، نه تنها کارهاشون رو انجام میدن، یعنی اون کارهای روزمره اینها رو انجام میدن، بلکه وارد جنگ میشن، یعنی میان پاسخ نظامی به اسرائیل میدن. چیز خیلی که بزرگیه، خیلی خیلی بزرگه. و برای اینکه نشون بدن که قابلیت‌های ایران سر جاشه، اون عملیات‌های شبیه وعده صادقی 1 و 2 رو انجام میدن که با حجم انبوهی از موشک و پهپاد عملیات‌ها انجام میشه. اما وقتی 2-3 روز گذشت دیگه این چیز عوض میشه. این رسم جنگیدن باید تغییر کنه. چرا؟ چون ایرانی‌ها به این نتیجه میرسن که ما وارد جنگ طولانی مدت داریم میشیم. یواش یواش اون آقایون سیاسی هم چشماشون باز میشه. به قول آقای سردار رضایی، محسن رضایی میگفت ما میدونستیم این جنگ رخ میده. برخی از اینا باور نمیکردن، میگفتن نه مذاکره کنید. حالا که دیدن چاره‌ای ندارن و وارد جنگ دارن میشن و آمریکا به احتمال بسیار زیاد مجبور میشه در حمایت از اسرائیل وارد بشه، باید ساختار اون حملات خودتون رو تغییر بدین. ببینید من نمیخوام طولانی بشه. شما وقتی کاری انجام میدید تو مرحله اولش مثل جنگ، یه شوکی به دو طرف جامعه وارد میشه، یعنی هم جامعه اسرائیل هم جامعه ایران. تو این مدتی که این شوک وارد شده، شما هر خسارتی هم که ببینی میتونی با این شوک درمانی اونو حلش کنی، بذاریش کنار اگه درست بازی کنی. اون 2 تا حمله هم که ایران انجام داد، اگه دقت کرده باشید، با اینکه تصاویرش پخش شد و فلان بود و دیده شد و اون حملات سنگین شب اول عرض میکنم، فرداش بازم اسرائیلی عین خیالشون نبود و دوباره عملیاتاشون انجام دادن، چون با اون شوک درمانی حلش میکردن. و از همه مهمتر، بذار اینو بگم بعد بگم چه تأخیری کرد. ایران حساب کرد که این جنگ قرار طولانی بشه و اگر قرار طولانی بشه من باید برم به سمت جنگ هایی که مثل حالت چریکی باشه. چریکی که عرض میکنم نه بابتی که ایران در مقطع موضع ضعف، خیر، برای که حریف مقابل من فقط اسرائیل نیست بلکه آمریکا، کل غرب و ناتو هست. باید برم به سمت این که این اسرائیل که الان شده مثلا ملیجکی دربار اومده به من حمله کرده، این الان مترسک راهمونه، پشت سرش قدرت‌های دیگر دنیا صف بستن و اینها به بهانه حمایت از اون وارد میشن. من باید خودم یه جوری آماده کنم که تا موقعی که اینها میان، اول مثلا پناهگاه‌های موشکی لو نره، یک، دوم ظرفیت‌های موشکی شلیک اول سر جاش باشه. ببینید ایران موشک تا دلت بخواد داره، تا دلت بخواد. حزب الله لبنان خودشون میگفتن 200,000 تا موشک داره از سال 2006 تا الان مثلا ساخته. وقتی که 2 سالم 1 سال و نیم هم با اسرائیل جنگی رو این همه موشک زد و این همه خود اسرائیلی‌ها میگفتن نابود کردیم و همه چی تموم شد، بعد از آتش بس اعلام کردن فقط 1/3 تا 1/4 موجودی حزب الله نابود شده. یعنی از اون 200,000 تا مثلا 50,000 تا مصرف شده یا نابود شده. حالا شما اون حزب الله رو با ایران مقایسه کنید. حزب الله که منبع دریافت موشک‌هاش از طریق سوریه و ایران بود، حالا ساختارهایی بود زیر زمین اونجا موشک هم می‌ساختن، اما تعدادش خیلی محدود نسبت به خطوط صنعتی یا نیمه صنعتی تولید موشک در ایران. خود نتانیاهو امروز اعلام کرد که ایران ماهی 300 تا موشک می‌سازه سال اینقدر. البته خیلی بیشتر از این حرف است. کافی بودجه تزریق بشه و ببینید چه اتفاقی میفته. ما هنوز داریم از اون موشک‌های قدیمیمون استفاده می‌کنیم و اینها رو داریم استفاده میشه، بعد تازه میریم سراغ موجودی جدیدمون. خب این وسط که از این قدیمی‌ها استفاده می‌کنیم، سراغ برخی از جدیدها رفتیم برای ضربات خاصی که الان عرض می‌کنم. خلاصش اینو بگم، ایران دید خب اگه من بخوام هر بار بیام مثلا با اون دکترین شوک جلو برم برای یک جنگ طولانی مدت، این منطقی نیست، اصلا هزینه‌اش خیلی زیاد میشه، نه که موشکام تموم بشه بلکه قیمت این جنگ میره بالا. من میام حمله میکنم، مثلا میام 200 تا موشکم میزنم که ساعت 8 شب مثال عرض میکنم، سگا یعنی میرن تو لونه هاشون تا ساعت 9 میمونن، 9 که تموم شد میان بیرون و بالاخره هر اتفاقی هم بیفته میان بیرون و دوباره تا 24 ساعت خیالشون تقریبا راحته. مثل حزب الله لبنان و حماس نیست که بخوان هر لحظه حمله کنن اینا گرفتار شدن، که میرفتن تا 24 ساعت دیگه. ایران من روش جنگیشو تغییر داد به سمت همون روشی که حزب الله لبنان انجام میداد. یعنی جنگ برد برای زدن نقاط خاص حساس که این نقاط در آینده برای ایران مشکل ایجاد نکنن. یعنی الان واسه ما مهم نیست که تل آویو چه شکلی باشه، بعد چه شکلی میشه. برای ما مهم اینه که اون نقاط خاص حساسش مثل ساختمان موساد، مثل ساختمان آمان، فلان فرودگاه، فلان بان زده بشه و بعد که اینها رفت کنار، اون مزدورهای داخلی هم که مهار شد، حالا دست ایران بازی آسمون بازی هست که
دیگه اون پدافندی هم وجود نداره. شما ببینید در روزهای گذشته، در ماه‌های گذشته اینها میگفتن به نام خدا شالوم، بعدش میگفتن ما یک چیزی داریم به نام گنبد آهنین. عجب چیزیه، هیچ کس ازش عبور نمیکنه. بعدش گفتن آقا پیکان اومد، تاد اومد، فلان اومد، فلاخون داوود هست، اصلا کسی از اینجا نمیتونه نفس بکشه. راست هم میگه، یه سرزمین از قطرش 100 کیلومتر هم نمیشه، به زور میشه قطرش. مردم پشت سر هم صفحه بندن تموم میشه. تا تونسته سامانه های پدافندی آورده چیده اونجا. خب این موشک های ایران و هنر اونهاست که از داخل اینها رد میشه و نقاط خیلی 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 حساس رو ضربه میزنه. ببینید دوستان، واقعیت اینه که وارد جنگ شدیم، باید دیگه به اون چیزی که فرمانده انجام میده اعتماد داشته باشید تو بخش‌های جنگی و نظامی و مطمئن باشید که اون کارشو بلده که اونجا هست الان. حالا یک بخشی ما داریم یه وقتی در مورد مثلا مباحث ایدئولوژیک و نظامی صحبت میکنیم، مثلا واسه بمب اتمی، اون فرق داره، مثلا طرفش کس دیگری هست، اون مطالبه مردمه، یعنی با مردم داریم صحبت میکنیم. آقای مردم، اگر احساس میکنید نیازه بریم مطالبه داشته باشیم که این فتوا شاید تغییر کنه، که این به نفعمون باشه، که اگر این اتفاق افتاده بود شاید الان شهداون زنده بودن به احتمال بسیار زیادی، حتی سید حسن نصرالله شهید نمیشد، سوریه حتی شاید صعود نمیکرد، این شاید چون دلیل میشن پشتش بیارم، یعنی جبهه زمینی میشد باز بشه. حالا خیلی بحث زیاده. به هر حال الان اینجایی که هستیم که الان هستیم دیگه، کارش نمیشه کرد. در قدرت نظامی ما هیچ مشکلی نداریم، برخلاف اون چیزی که خزعبلاتی که رسانه ها میگن که ایران در ضعیف‌ترین حالت خودشه. برعکس، ایران در یکی از قوی ترین نقاط زمانی 45 سال خودش و حتی قبلتر از خودش است. خیلی یه حکومتی، یه امپراتوری تو ایران بعد از اسلام عرض میکنم، حالا بعد از مثلا صفویه، همون صفوی هم خیلی مشکل داشت، بهش حمله میکردن، این اینجوری بتونه دفاع کنه در مقابل ابرقدرت‌های دنیا و سرعت پاسخ بده بدون کمک هیچ کشور دیگه، دنبال باروت نباشه، دنبال توپ نباشه، دنبال این چیزها نباشه. حالا ایران الان نقشش برده روی جنگ طولانی مدت و داره نقاط حساس اسرائیل میزنه. مثل قبل هم نیست که دیگه براش کار رسانه مهم نباشه. خیر، رسانه مهم، شبکه خبرش داشت به صورت زنده پخش میکرد. دلیلی که اسرائیل این شبکه خبر رو زد همین بود، چون دید تمام کارهای رسانه‌شو داره خراب میکنه. اما شما هم به عنوان یک ایرانی باید کار کنید دیگه. این وسط دیگه کشور درگیر جنگ هست و شما وظیفه داری برای میهن بجنگی. تو سنگر خودت، تو جایی که هستی، همه لازم نیست اسلحه دستشون بگیرن. یکی مثلا با کاغذ، یکی با خودکار، یکی با کارش، یکی با یک لبخندش، یکی میگم لبخند واقعی هم. شما یه پزشک باش، با لبخند مریضاتو ویزیت کن، پولت هم بگیر، بذار جیب نوش جونت. اما اون مریض که از پیش شما میره بیرون با انگیزه، با هزار تا امید و آرزو میره و چقدر زندگیش تغییر میکنه، چه برسه به چیزهای کوچک دیگه. میتونید پرچم بگیرید بین فرزندان کوچیک، بچه کوچیک محل پخش کنه، پرچم ایران، ببینید چقدر تاثیر داره. حالا بحث کار رسانه زیاده، اینو میخوام خدمتتون بگم. در کل یک جنگی هست که حالا سیاست‌های ایران تغییر کرده به سمت یک جنگ طولانی مدت که کار درستی هم کرده. ببینید ما اگه می‌خواستیم این تعداد موشک رو بدون نقشه بزنیم، اینجوری بهتون بگم، که فقط جواب داده باشیم، هیچ فایده‌ای واسمون نداره، بلکه باید نقشه داشته باشیم. امشب اگه دوستانی که کانال تلگرام یا ایتا رو دنبال میکنن، اونجا من عرض کردم، گفتم چون فلان اتفاق افتاده، الان نمیتونم تو یوتیوب بگم، اسرائیل از این به بعد میره سراغ منازل مسکونی و فلان بهمان. خب اگر میخواید نره، شما بیاین اون مثلا عملیاتی که الان داری انجام میدی چند مرتبه بیشتر انجام بده، نه که تعداد موشکت ببرد رو 200 300 یا عملیات کور یا عملیات همه جانبه باشه. حالا تعدادی از مثلا میگم نقاط نظامی زده باشی، نقاط حساس زده باشی، اما جهت‌دهی خاص نداشته باشی. نه دیگه، این باید نقشه راه داشته باشی و طبق این نقشه راه بیاد جلو که ایران داره این کار انجام میده. در مورد حمله که آمریکایی‌ها میخوان بهش بپیوندن، اونجا هم عرض کردم گفتم اگر ایران پاسخ‌های سنگین بده، ببینید سنگین حتما قرار نیست تعدادش بالا باشه، سنگین مثلا همین شاهکاری که دیشب انجام داد، دیروز صبح انجام داد، جایی رو زد که این جا مخفی بود. اونجا با اینکه مخفی بود زیرش پناهگاه بود، با اینکه پناهگاه بود پناهگاه‌های خیلی پیچیده و محکمی بود که خودشون میگن برای انفجارهای هسته‌ای طراحی شده بود. میگن حالا جوری ایران اینجا رو زد که اون پناهگاه رو سر اونها خراب شد و همشون هلاک شدن اون وسط، تا ساعت‌ها آمبولانس میرفت. این باعث میشه که
آمریکا زنگ بزنه به سفیرش بگه فوری کرکره رو بکش پایین و بشینه فکر کنه که اگه من حمله کنم این موشک به ناو من بخوره چه خاکی باید تو سرم بریزن. بیشتر خوراک ماهی‌ها میشن دیگه. اون حالا میگم تو یوتیوب نمیشه گفت. اینجاست که میگم عملیات سنگین نه تعداد موشک بلکه نوع عملیات که تعیین کننده خیلی مهمی هست. اما خب نمیخوام الان طولانی بشه. کلیت ماجرا اینه که نه ایران موشک‌هاش کم شده، نه معضل پرتاب داره، دانشمنداش سر جاش هستن، آسمانش دست خودشه تقریبا تا حد بسیار زیادی. بالاخره ریز فرنده میاد ممکنه کریدور باز کنه، یه جنگنده یه وسط بیاد تا 200 کیلومتر نفوذ کنه برگرده. ضمن اینکه دیروز هم اعلام شد که یک جنگنده ایرانی دوباره یک F-16 رو زده و انداخته پایین. حالا چرا نمیان مصاحبهشون رو نشون بدن، این خلبان‌ها رو نشون بدن، اون جنگنده ها رو نشون بدن؟ من واقعا واسم سواله. هر جای دنیا بود اسیر اول میآوردن جلوی تلویزیون میذاشتن اون روحیه دشمن خراب بشه. من نمیدونم چرا نمیخوان روحیه اسرائیل خراب شه. یه عده خاصا ببینید اینجا میگم من احساس میکنم این خط این وسط درست کار نمیکنه، این چرخدنده بین بقیه چرخنده داره لق میزنه. حالا عمدن یا سهوا نمیدونم، ان شاءالله که سهویه، اما داره لق میزنه. این باید با هم کار کنه دیگه. حالا درست ما میذاریم پای شهادت فرماندهان ارشدمون هنوز جا نیافتاده که سیستم، اما باید به نشون بدن، باید به معرفی کنن. مردم اینجوری غرور دست بهشون میده، بعد افتخار میکنن به نیروشون، براش ارزش قائل میشن و وقتی ارزش قائل بشن برای نیروشون هر کاری میکنن، نه که سرخورده باشن و رسانه‌های کاری کنن اونا میگن مثلا نیرو ما نمیتونه از ما دفاع کنه و باعث هزار تا مشکل میشه واسه. خب بیشتر از این اینجا وقتتون نمیگیرم، فقط خواستم بگم که همه چیز سر جای خودش، نگران نباشید. در تحلیل‌های بعدی یک کمی بحث رو تخصصی تر میکنیم دوستان، چون به من میگفتن البته دوستان پیام داره اینقدر تخصصی صحبت نکنید که عمومی‌تر صحبت کنید. الان عمومی‌تر کلیت ماجرا رو عرض کردم. بحث‌هایی که مجبوری میریم بحث تخصصی، میتونم بشین واسهتون همینجوری مثلا صحبت کنم، جزئیات خبری رو بیام بهتون بگم اینجوری شد اونجوری شد، داستان تعریف کنیم، اما به درد ما نمیخوره. یعنی خوبه نه که نیست، کانالای دیگه انجام میدن، به درد شما که مخاطب من هستی نمیخوره. چرا؟ چون از روز اول ما به صورت تحلیلی تمدنی اومدیم جلو. تحلیل هایی که تو کانال هست رو برید ببینید، اونایی که تازه اومدن متوجه میشن منظورم چیه. اینجا ما باید به صورت تخصصی صحبت کنیم. بحث تخصصی هم ممکنه یه سری چیز به قول معروف استهلاکایی پیدا کنه. دلیلش هم اینه که شما تخصصی داری حرف بزنی، مخاطب ممکنه اونو به صورت احساسی برداشت کنه. مثلا من تو کانال نوشتم که فلان کشور، مثلا این چند تا کشور اروپایی هم جنگنده هاشون رو فرستادن تو منطقه ما، یه 100 تایی هست، چند تا تانکر سوخت از طرف خودشون اومده، فقط آمریکا مثل قبل نیست. اگه قبلا مثل زمان ترامپ همه اینها آمریکایی بودن آدم یه حرف دیگه میزد، اما یک اتحادی تشکیل شده، کشتی‌های جنگی بریتانیا و کشتی جنگی دیگه دور ایران دارن جمع میشن. خب این نشون میده که اینها منتظرن اگر آمریکا وارد عمل شد پشت سرش بیان، به قول معروف از این کیکه چیزی گیرشون بیاد، اما خبر ندارن که اینجا ما داریم خر داغ میکنیم، کباب به کسی نمیدیم. خب بیشتر از این وقت شما دوستان نمیگیرم. تحلیل‌های بعدی حتما ببینید. اگر نتونستم صحبت کنم با هوش مصنوعی میگم بازم ببخشید دیگه اگه بعد حرف میزنم. این هنوز بخیا باز نشده، من فردا یا پس فردا نه که چی هفته آینده برم دوباره جراحی کنم، یعنی این هفته بود که عقب انداختم. حتما از کانال حمایت کنید، ما رو به دوستانتون معرفی کنید. یا علی هر جا هستی در پناه خدا باشید. خداحافظ.